سرک دره تن که از جاده عمومی ولسوالی سیاگرد غربند آغاز و با گذشتن از دره قمچاق ولایت پروان به ولسوالی دوشی ولایت بغلان وصل می شود، کار عریض‌سازی آن جریان دارد. رئیس تسهیل و سرمایه‌گذاری اداره امور از روند کار آن نظارت نموده ایجاد این سرک را در فراهم شدن سهولت به مردم مهم عنوان نمود. الحمدلله با همکاری موسفیدان و مجاهدین و اهالی منطقه، شما عملا ماشینری را می‌بینید که به این ساحه کار داره و همین عرض سرک که به این ساحه خورده است و موترهای کلان عبور کرده نمیتونن، حالا همین سرک کلان میشه تا که یک راه مواصلاتی خوب و بدیل سالنگ برابر شه. ما تشکر میکنیم از مردم محلی که در راستای ساختن این سرک بسیار زیاد با ما همکار هستند. در مجموع اینا از زمین‌های زراعتی خودشان، از درختای خودشان گذاشتن و بسیار خوشنود هستند به اینکه یک راه مواصلاتی ترانزیتی میان ولایت پروان و بغلان یک بدیل سالنگ به وجود بیاید. مردم به می خوش است که اگر تمام زندگی ما میره، زندگی یک فرد از بین میره، خب تمام مردم اینجا سهولت بنیادی ایجاد میشه. مردم هیچ کدام ممانعت نداره، خوشبینی رضایت کل مردم 100% داره. در این حال شماری از باشنده های محل وصل این سرک را یکی از آرمان های دیرینه‌شان خوانده خواهان ساخت و ساز اساسی این جاده شدند. حساب سرک هم خوش هستیم، چرا یک سرک است که بدیل سالنگ شده میتونه در شرایط اضطراری بسیار نقطه خوب است و تا ساحه چیز دوشی کوتاه‌تر هم می باشه. نسبتاً به شوبر به سالنگ به همه را این نزدیک است. یعنی منافع کل ماست، چی از نظام است، از دولت است، ای ملت است. خاص ما این همیست که از امارات اسلامی از همین مشروع ما که امیر پخته کنه، جور کنه، اساسی جور شود. واقعاً که سرک یک سرک استراتژیکی هست، یک سرک تاریخی هست و این یک ارمان ملت بودن که یک وقتی فرا برسد که سرک با ولسوالی دوشی ولایت بغلان وصل شود. این سرک که به خاطر فراهم شدن سهولت به مردم و راه بدیل مواصلاتی سالنگ در حالات اضطرار ساخته شده، از جاده عمومی غربند الی ولسوالی دوشی 84 کیلومتر فاصله دارد که از بودجه شخصی بزرگان محل، مجاهدین و همکاری مسئولان محلی پروان در حال ساخت و ساز است.